فکر کنم آن ایر هستیم. Let's go. سامپلینگ انجام بدیم ولی تکنولوژی هم بهش اضافه کردیم و این پروداکت ها ابزارهای جمع‌آوری این دیتا هستن. مشکل مرغ و تخم مرغ هم داریم، یعنی هم از این ور باید برند رو پیدا کنین، هم از این ور هم کلی آدم باید بیان ساین اپ کنن. بالای 55% کسایی که محصول تست میکنن مشتریش میشن. شما اون وقت چجوری رفتار مشتری رو بررسی میکنین که داره خرید ادامه پیدا میکنه؟ پیکاپک یا لید با همراه برند. کانسیومر رو حرف زدیم، از سمت برند هم یکم به اون میگی شامپوی فلان توی مارکت ایران تاپ آف مایند میفروخته. آقا من رقیب الان میام 100,000 تا 200,000 تا سامپل میکنم، شک نکن مارکت شیر رو میگیرم. از نظر اقتصادی مارجیناش چطوریه؟ اگر یه موقعم تو فرندز اند فامیلی کسی اومد گفت این 1 میلیارد رو دارم شروع کنی، آدم خیلی مهم. بحث این نیست که برید استارتاپ بزنید، ولی شنیدن این حرفا اصلا نکته دیگری دارد. خب قبل از اینکه این قسمت از پادکست رو شروع بکنیم، من یه 2 تا نکته رو سریع بگم. نکته اول این که اگه دقت کرده باشین از قسمت 50 به بعد کیفیت ضبط و ادیت و تصویر پادکست یکم بهتر شده. دلیل اون هم اینه که یکی از شنونده‌های پادکست تو اون زمان به من جوین شد و من تو این پادکست تنها نیستم و علی به من کمک میکنه، یه پسر بدجور با صفا و مشتی که اگه واقعا اون نبود تا الان به این همه قسمت من نرسیده بودم. در رابطه با نکته دومم اینه که ما همیشه توی پادکست ها از اهمیت این که از کاری که دوست داریم و بهش علاقه داریم بتونیم یاد بگیریم، مانتایزش بکنیم، ازش پول دراریم خیلی پرداختیم. حالا این شکل‌های مختلف داره. یه برنامه‌نویس تونسته عاشق برنامه‌نویسی بوده، به واسطه برنامه‌نویسی رفته توی شرکتی کار کرده، داره از برنامه‌نویسیش پول در میاره. یه دیزاینری عاشق دیزاین بوده، رفته توی شرکت دیزاین یاد گرفته. یه پیانیستی تونسته از یوتیوب پول دراره، یه نقاشی تونسته با استریم کردن خوش تو توییچ پول دراره. کلا ماهیت استارتاپ اینه که یاد گرفتی کاری که دوست داری بری بکنی و بعد بری براش فاند ریز بکنیم. این پادکست هم از این قضیه مستثنا نیست، با اینکه کار عشقه، ولی به خاطر اینکه من بتونم تداوم داشته باشم و بتونم بهش ادامه بدم، برای خودم این گلو داشتم که مانتایزش بکنم و بعد از اپیزود 100 براش اسپانسر بگیرم. حالا اینطوری نبود که تا الان هم اسپانسر وایس بودن که ما بهشون به ما تبلیغ بدن، ولی ما می‌خواستیم تا اپیزود 100 اسپانسر نگیریم، این گلو برای خودمون داشتیم. ولی الان بسیار بسیار خوشحالم که اولین اسپانسر ما برند روژا هست، یکی از فروشگاه‌های معتبر لوازم بهداشتی و عطر و اتکلون که خیلی هم برند گنده‌ایه، یعنی یکی از بزرگترین فروشگاه‌های زنجیره‌ای در حوزه محصولات آرایشی، بهداشتی، عطری در ایران با 25 سال سابقه که در حال حاضر 12 تا شعبه فعال در تهران و 5 شعبه در شهرستان داره. میتونین آنلاین از سایتش خرید کنین rojashop.com. یه کد تخفیف هم به ما دادن، کدش هست طبقه 16 سرهم بدون فاصله، تا 25% تخفیف تا سقف 150,000 تومان. این پاتک تا سقف 150,000 تومان هم ما تو ریحون داشتیم. یه نفر 1 میلیون خرید کنه تا 25% مثلا 250,000 تومان یا تخفیف بگیره و رو همه محصولاتشون هم میتونین این کد تخفیف استفاده بکنین. این کد رو هم میرن ترک میکنن یعنی برید بخرید، لینکشو بفرستین برای دوستاتون، بدین اینو اون برن خرید کنن، دخترای فامیل، همه هر کی دوست دارین بدین که این کد استفادهش بره بالاتر که باز نتیجه خوب بگیرن، بیان اسپانسر قسمت‌های بعدی هم بشن که ما هم بتونیم از طبقه 16 یواش یواش بریم طبقه 17 18 19 جایی پنت هاوس جایی بهتر بشیم، تو صحبت کنیم چیزی اینجا. به هر حال میگم خیلی خوشحالم که تونستم این پادکست به کمک همه شما مانتایز بشه. واقعا حس خیلی خوبیه، واقعا حس مشتی و خیلی باحالیه. و اینکه بس دیگه بریم سر پادکست. دمتونم گرم، مشتی هستیم. خب فکر کنم آن ایر هستیم. آن ایریم. خب let's go. حالت چطوره خسرو؟ خوبی؟ رفتی آخر؟ الان تو سفری؟ آره تو سفرم. آره دقیقاً دیشب اومدم. چطوره اونجا؟ خوبه اینجا، آرومه، خیلی خیلی آرومه، یعنی واسه زندگیه، هیچ کار دیگه این نه، فقط زندگی. آره خیلی آرومه. من تفلیسم، گرجستان. از چه نظر میگی خوبه؟ نسبت به ایران میگی؟ نه کلن لایف سرعتش پایینه، آدما خوبن، مهربونن، میگذرن، خیلی خیلی اصلا وقتی که اینجا هستی خیلی دغدغه‌ای نداری کسی بخواد با کسی چالش جدی ایجاد کنه، نه که اصلا نداشته باشن ولی
آرومی تو رانندگی، آرومی تو خریدت، خیالت راحته. خیلی از این لحاظ با آب و هواش که دیگه اصلا معرکه از این لحاظ خوبه. خب فکر این نیستی که پیکاپکو ببری بیرون ایران؟ چون دیدم سایتتون ورژن انگلیسی هم داره. آره چرا اون که میبریمش حتما بیرون از ایران. یه کوچولو داریم مارکت ایران رو به یه جایی برسونیم که تمرکزمون روش باشه یکم، ولی حتما میبریمش، کاری هم کردیم. آره. خب پیکاپکو چطوری معرفی میکنی؟ اولین پلتفرم سامپلینگ دیجیتال در ایران. یعنی من نمیدونم اگه اینو به عنوان یه پیچ تک ازت بپرسن چجوری اینو میگی؟ اولین پلتفرم سامپلینگ دیجیتال در ایران و سامپلینگ دیجیتال اولین ایران. آره حالا اولین واقعا اینجا آخه همه میگن ما اولینیم و اینا، ولی واقعا توی این حوزه ما اولی بودیم تو ایران سال 1400. خب سامپل مارکتینگ بوده، از قدیم هم انجام میشده، سنتی تو فروشگاه و اینا انجام میشد، ولی تو ایران الان واقعا ما اولینیم که داریم این کار میکنیم و کاری که میکنیم این شکلیه که تو حوزه کالای تون مصرف، آرایشی بهداشتی، خوراکی، داروهای بدون نسخه و نوشیدنی میایم سامپلینگ انجام بدیم، ولی تکنولوژی هم بهش اضافه کردیم. چه شکلی؟ اینجوری که تمام فرآیند رجیستر آدما، تمام سروی کردنمون، تمام دیتاهایی که جمع میکنیم، گدر میکنیم، برمیگردونیم، همه اینا سیستمی انجام میشه. یعنی خیلی اون شکلی که آدم بذاریم تو فروشگاه، تو خیابونا، جای مختلف بخوان برن سامپل بدن، اینا اینجوری نیست و کاملا مسیرش دیجیتالی طی میشه. ولی خب قسمت هارد پروداکت، اونجایی که محصول رو داریم تحویل میدیم، خب دیگه هارد، ولی تمام فرآیند دیجیتال انجام میشه. برای همین بهش میگیم پلتفرم سامپل مارکتینگ دیجیتال. ما یادم یه زمانی این بحث رو کرده بودیم و اونم در رابطه با این بود که آیا اصلا اولین بودن به عنوان تبلیغات برای مشتری جزو ادوانتیج و نقطه قوت حساب میشه یا نه. چون توی پیچ به سرمایه گذارا و وقتی داری با آدمای دیگه صحبت میکنی، خب فرست تایم یا فرست موو ادوانتیج داری دیگه. یعنی این ادوانتیج معمولا زمانیه که تو مثلا یه کاری رو شروع کردی جلوتر از بقیه. یعنی معمولا از نظر ارزش این که چرا یه نفر اولین باشه نکته مهمیه، دلیلش اینه که آقا مثلا مثال ریحون دوباره بزنم، ولی مثلا ما مثلا ریحون رو شروع میکنیم، مثلا یه نفر دیگه مثلا زود فود یا حالا اسنپ فود از تو یه سال زودتر شروع کرده، اگه بخواد ادعا کنه من اولینم، ترجمه میشه تو ذهن به معنای این که اولین بودن به این حالته که تو باعث شدی که مثلا یه سال جلوتری، یه سال بیشتر رستوران جذب کردی، یه سال بیشتر این کار رو انجام دادی، یه سال بیشتر وقت گذاشتی. ولی لزوماً اولین یا حتی من آرگیو میکنم که بزرگترین خیلی نکته قوتی نیست، علل خصوص که اولین لزوماً این که تو یک کاری رو زودتر شروع کردی نه رو کیفیتت لزوما تاثیر گذاشته، نه روی اندازه و سایز تاثیر گذاشته، روی خیلی چیزهای دیگه تاثیر گذاشته. بنابراین به نظر من این اولین پلتفرم سامپلینگ در ایران که میتونه جذاب باشه، ولی در خیلی از مواقع میتونه به ضرر هم تموم بشه. آره مرسی سوال اینو گفتی. خیلی وقتی میگه اولی، میگه یعنی شما فقط باهوش بودین، شما فقط بلد بودین که مثلا این کارو میشه کرد. خب ولی راستشو بخوای این اولینه خیلی ریل اتفاق افتاده، به دلیل اینکه من توی شرکت‌های تحقیقات بازارم یه سرچی کردم، یه صحبتی کردم، خیلی این ایده، یعنی میخوام چجوری واسط بگم، شاید من این رنگ و بوی جاج بگیره، ولی واقعا تو مثلا تحقیقات بازاریا، توی مارکتینگیا انقدر عادت کردن به همون روش درآمدی قبلی، مثلا بیلبورد، اصلا بیلبورد و رادیو تلویزیون سوال اصلا یه پولی توشه که اصلا بگم سر اون گیج میره. برای همین نرفتن سراغ این داستانه، یعنی لزومی ندیدن برن مثلا بخوان پول از این راه در بیارن یا یه اینویشنی توی سیستم بذارن. برای همین اولین اتفاق، خب من مدیر مارکتینگم، الهه یادم سر این خیلی حرف می‌زدیم که خب بگیم اولین نگیم اولین. به ما نگفتیم اولین، ولی تقریبا 4 ماه پیش یکی از این پلتفرم بزرگا، خب ما یه پی آر رفتیم، خوشبختانه خب پی آر رو انجام دادیم، تقریبا 1 ماه بعد از پی آر ما اومد لانچ کرد که پلتفرم سامپل مارکتینگ دیجیتال به فلان قسمت این مجموعه عظیم اضافه شد.
خب یه خورده شاید اینجا ما یه کوچولو هوشمندانه از لحاظ پیاری شاید اینو گذاشتیمش، چون واقعا اولین بودنه به قول تو لزوما به بهترین و نمیدونم هوشمندانه ترین و اینا نیست. 1000 نفر 10,000 نفر 2 میلیون نفر شاید به این ایده تو کل دنیا فکر کردن، کار کردن. ما واقعا اولین بودیم که اجراش کردیم تو ایران، یعنی پاش وایسادیم، ریسکش رو پذیرفتیم که بریم اجراش بکنیم و واقعا هم ریسک بالایی داشته سوال. یعنی تو این 2 سال، 1 سال و نیم 2 سالی که ما فعالیت کردیم، خب خیلی برای پیار و اورنس، برای اطلاع رسانی خیلی کار کردیم که بدونن حالا سمپل مارکتینگ دیجیتالش چه شکلیه. این اولینه اونجوری بود که ما بتونیم تو مارکت بگیم آقا ما اجراش کردیم اولین بار، نه لزوما که همه این ایده پیچیده خیلی خفنی بوده که ما کشفش کردیم. ما اتفاقا یه کپی هم کردیم دیگه، حالا بنچمارک این سیستم این نیست که ما خودمون کشفش کرده باشیم، ولی اومدیم یه سری فیچرها و اتفاقاشو با توجه به کالچر ایران، حالا شاید نگم کاستومایز، یه خورده تغییرش دادیم که مردم بپذیرنش و ازش استفاده بکنن. لوکالایز به قول شایان. آره شایان میگفت لوکالایز، آره لوکالایزش کردیم. آره ببین من خودم هر موقع این تبلیغات بیلبورد و اینا رو نگاه میکنم، یا اصلا کلا من هر نوع مارکتینگی که نگاه میکنم همیشه میخونمش، بعد به احساس خودم، حالت مدیتیشنی یه گوشی میدم که ببینم چه احساسی کردم. یعنی اگه خوندم اولین پلتفرم، اگه خوندم بزرگترین پلتفرم، بعد چشامو میبندم یکم فکر میکنم ببینم این رو من تاثیرش چطوری بود، تاثیرش مثبت بود، تاثیرش منفی بود. معمولاً تأثیری که برای من داشت، من اون تأثیر رو خیلی لزوما مثبت نمیدیدم. حالا الان اصلا راجع به سامپلینگ پیکاپک و اینا داریم صحبت نمی‌کنیم و در رابطه با این داستان این که آیا یه همچین کاری کردن کار درستیه یا نه، مثلا من حتی بهترین و خیلی احساس خوبی ازش نگرفتم. بهترین چون کاملا نسبیه، حتما هم بعدش باید بیای درج بکنی زیرش که آقا مثلا بهترین از نظر کی. همیشه هم که دیدی، الان هم که دیگه حالا من بیشتر از خارج از کشور دارم میگم، یه 3-4 تا میزنم بهترین از نظر یه مجموعه‌ای هم خودشون درست کردن، یه مسابقه هم خودشون اجرا کردن، تو مسابقه هم خودشون برنده شدن، زیرش هم زده از نظر این مسابقه اینجایی که ما برنده شدیم. بهترین نسبی، اولین لزوما خوب نیست. اصلا اولین به نظر من بعضی جاها میتونه اشکال دار باشه، یعنی یه بی تجربگی هم توشه آخه به نظر من. ولی کلا حالا قبل از اینکه حالا شروع بکنیم، اصلا پیکاپک چیه؟ اولین پلتفرم سامپلینگ دیجیتال در ایران چیه؟ مرسی سهیل. آره اون اولینه رو که میگی من کاملا موافقم، ولی میگم استراتژی مارکتینگ من این بود که انانسمنت و پی آر روش بریم یکم، بعد دیگه حالا این یواش یواش اصلا کلا تون وایس عوض میشه، یه تغییراتی هم داشت. من الان بگم من مخالفت نکردم با این اولین پلتفرم. اتفاقا الان توی حالت سامپلینگ دیجیتال در ایران که دارم بهش فکر میکنم، دارم دوره همون چشمو بستم دارم مدیتیت میکنم چه احساس نسبت به اولیش دارم، نسبت به این که چون کلا سامپلینگ دیجیتال در ایران نوشته شده، اتفاقا یه حس اینویشن به من میده. یعنی کلمه اولینه به عنوان ادوانتج، نه به خاطر اینکه زود شروع کردیم، به خاطر اینکه یعنی قبلا نبوده الان هست و اینوویتیو و یه چیزی تازه وارد ایران شده دارم بهش فکر می‌کنم، چون اولین پلتفرم در ایران اومده توش و کلمه سامپلینگ هم توشه و یه کاریه که مثلا تقریبا، ولی مثلا بزنی اولین مثلا چه میدونم مایه ظرفشویی در ایران، این احساس خوبه من نمیده. ولی اولین پلتفرم در ایران، آره اون شاید حالا باز بده البته، چون تاری میگه تا الان موندی دیگه. ولی میگم باز کانتکسته، یعنی کاملا نمیتونی بگی اولین بده. اولین چجوری؟ اولین تو چه کانتکسی؟ آره کاملا موافقم. میگم ما هدفمون این بود که اتفاق بیفته. پیاری میگم بیشتر مدیر مارکتینگ من حساس بود که یکی لانچ نکنه، چون ما هی میرفتیم پیچ میکردیم، میرفتیم صحبت میکردیم. خب من ایده‌ام اینه که اصلا ایده نمیدونم پنهون کردن و یواشکی و به کسی اینا اصلا دیگه تو این دنیا امروز اصلا جوکه. خب ما میرفتیم تو ایران پیچ میکردیم، این ور اون ور به شرکت‌های مختلف آفر میدادیم بیایم با هم جوینت ونچر کنیم، کار بکنیم و فلان. بعد به نتیجه رسید که خب بیاین اول یه پی آر بریم روی این اولینه و خودمون رو به عنوان اولین معرفی کنیم، حالا بعد اگه خواستیم عوض کنیم دوباره شروع کنیم رو اسلوگان کار کردن و این داستان. کمپینا رو کجا اجرا کردین؟ ببین کمپینای ما اصلش که این سوشال، میخوای بگی کجا منظورت اینه؟ نه کلا کجا بود؟
ببین ما کمپینامون بیشتر خب آنلاینه دیگه، ما کمپین آفلاینی که نداریم، بیشتر روی اینستاگرامیم، یعنی ما بیس اصلی کارم اینستاگرامه کار میکنیم. لینکدین هم خب بی تو بی سایدمونه که خیلی کمپین اونجا لانچ نمیشه، ولی بیسش اینستاگرامه که ما اونجا یوزرامون از اونجا میگیریم که خب پارسال هم یه 6-7 ماه کلا بلاک شد سیستم و ما دیگه هیچ حرکتی نکردیم. خیلی سخت بود، دوستش میتونیم در موردش حرف بزنیم که ما چی تجربه کردیم اون 6-7 ماه. ولی بیشتر اینستاگرام کمپینای ما هم بیشتر اختصاصی، یعنی کمپین خود پیکاپک شاید تا الان 3 تا کمپین بیشتر نبوده. کمپینای ما اختصاصی برای برندها لانچ میشه، یعنی این کوپریشنی که با پیکاپک دارن ما برای اونا کمپین لانچ میکنیم پروداکتشون. این شکلی پیکاپک که فرصت میده سهیل جان به یوزرها و افراد تو سر تا سر ایران. ما هیچ محدودیتی هم نذاشتیم که فقط تهران باشه، فقط اصفهان باشه. به صورت ارگانیک میان رو پلتفرم پیکاپک ثبت نام میکنن. یه 31-32 تا سوال ما ازشون میپرسیم که اینا از توی حدود 400 تا سوال اومده بیرون، فیلتر شده. میپرسیم غذا چی میخورن، رنگ پوستشون چیه، جنس پوستشون چیه، موهاشون چه شکلیه، دموگرافی کامل و رفتار مصرف ازشون میگیریم و رجیستر میکنن. آدرس و اینا همه رو میگیریم به دلیل اینکه ما لاجستیکمون پسته، سرچ بارچمون پست میگیریم و اینا میان تو دیتابیس ما جمع میشن. از اون ور برندها خب هم برای دست کالاهای جدیدشون که میخوان لانچ بکنن، هم کالاهای قبلی که میخوان ریتارگت بکنن میان سراغ ما که مثلا خیلی ریز میتونن تارگت بکنن. مثلا خانم‌های 18 ساله تا 22 ساله شهرهای اصفهان، بیرجند، اهواز، تبریز مثلا با طبقه اجتماعی A, B, C یا هر چیزی. اینو میان خیلی دقیق تارگتت به ما میدن، سیستم ما مچ میکنه این کالاهایی که این برند داده. مثلا نمونه شامپو وقتی به ما میدن مخصوص موهای چرب، اینو سیستم ما مچ میکنه با آدمایی که موهاشون چربن. یعنی ما کالایی رو که مچ نیست با آدمی بهش نمیدیم سامپلش اصلا، چون ممکنه آلرژی بده یا یه داستان این شکلی براش مشکل پیدا بشه. این مختص کالاهای فیزیکیه. آره زود مصرفه، آره فیزیکی. خدماتی هم بعد اضافه میکنیم، ما هنوز تو فاز فیزیکییم الان، ولی حتما کالای دیجیتال دوباره این جمله. آره اولین پلتفرم سامپلینگ دیجیتال در ایران. آخه کلمه سامپلینگ معمولا آره اتفاقا سامپلینگ حالا ما AR/VR هم جزء پلنمون هست، اونجوری میشه دیجیتال دیگه. یعنی ما میخوایم بعد بیایم اینو مچش کنیم با AR/VR که کلا اصلا سامپلینگ اونجوری بدیم که دیجیتال هم تاچ بشه. ولی ایران یه خورده به نظرم الان برای این موضوع با توجه زیر ساخته زوده سوال جان. میخوام بگم اون تو ذهن اون هست که دیجیتاله اونجوری معنی بده. ولی چرا دیجیتال؟ یکی این که وقتی ما اینا رو اساین میکنیم با هم، خب تمام این اتفاقا داره توسط سیستم میفته و تمام اینا داره از توی پلتفرم با هم مچ میشن با الگوریتمایی که بچه فنی من دیولپ کردن داره اتفاق میفته. بعد از اون ور وقتی که این اسامی میاد بیرون، سیستم اتوماسیون به اینا SMS میده که آقا اینا شما بسته بهتون تعلق گرفته، تا میاد کالاها میرسه اپریشن میشه تو مرکز پردازش ما، تا API پست که دایرکتلی ما API داریم با پست واسط استفاده نمی‌کنیم، میاد همه اینا میره دلیور میشه. دلیور که میشه استاتوس تو سیستم ها تغییر میکنه، دوباره اس های فالوینگ، اینا همه داره اتوماسیونی انجام میشه و دیجیتال. شاید ما این شکلی برش داشتیم. و اینکه تارگت آدینس های ما پرسوناشون خب الان حدود 60% یوزرهای ما جنزی ان سوال، یعنی 18 تا 25 ساله ان که با سوشال کار میکنن، مصرف کننده امروزن و فردا. از اون برندام به شدت الان دارن هوشمند میشن و میدونن که اینا رو باید تاچ بکنن که بتونن فروششون رو نگه دارن. آره این اتفاقا این شکلی میفته و کالاها دلیور میشه بهشون و میندازیمشون توی بازی. ما یه چیزی داریم به نام پیکوین، حالا دیدم بچه‌ها در مورد بازی‌ها صحبت کردن و کوین و اینا. ما یه پیکوین داریم توی سیستممون که وقتی آدم‌ها میان سروی شرکت میکنن، هر سوالی که پاسخ میدن یک کوین تا کوینی بهشون تعلق پیدا میکنه، میافتن تو بازی که واقعا دیتای ولید به اون بدن. ساید کاستومرمون رایگان سوال، این به شدت کمک میکنه که دست لویالتی این آدما حفظ بشه توی پیکاپک و بیان و اینگیجمنت بالا داشته باشن، مشارکت میکنن، میان آنباکسینگ میکنن. مثلا بچهای برن اینستاگرام پیکاپک رو ببینن، پر هی آنباکسینگ آدماست، موزیک میذارن با حیوانات خونگیشون با این کالا. خیلی خیلی یوجیسی های خیلی فراوانی واقعا تولید میشه که شاید برای این یوجیسی ها هر برند باید فکر میکنم خیلی رقم بالایی پرداخت بکنه که اینا تولید بشه.
و کاملا ارگانیک براشون تولید میشه. از اون ور میاد این دیتا ها برمیگرده، آدما تو نظرسنجی شرکت میکنن، از پایپلاین های ما رد میشه، یه سری دیتا هایی که ممکنه خیلی ولید نباشه از توش نمیگم حذف میشه ولی وزن بهشون داده میشه و یک داشبورد داریم که به صورت ریل تایم مدیر مارکتینگ، مدیر برندینگ داره میبینه چه اتفاقی داره میفته و حتی دلیوری اینا رو میبینه که کجا چند تا بسته‌اش تو کدوم شهر امروز دلیور شد میبینه. چون یه لکی وجود داشت تو سامپلینگ در ایران که هدر رفت سامپل به شدت بالا بود. من یادمه که رفتیم توی فروشگاه سال 1400 من اومدم ایران با همکارم رفتیم توی فروشگاه بیوتی، ما 2 نفری 75 تا ساشه محصول گرفتیم از فروشنده. خب 75 تا ساشه. بعد اونجا من گفتم اوکی لیتس گو، این لکه این وجود داره و میتونه یکی از اون پرابلمایی باشه که ما میتونیم حلش بکنیم. پس آدم میتونه دقیق ببینه که کجای کشور کدوم شهر تو چه رنج سنی خانم‌ها آقایون تحویل گرفتن دستشو ریل تایم هم میبینه و نظرسنجی‌ها رو شروع کنه دیدن، براش گراف‌های مختلف طراحی کردیم، میتونه فیلترهای مختلف بکنه و از این دیتاش استفاده بکنه. یه جورایی ما نمیگیم مارکت ریسرچیم ولی کمک میکنیم به شدت به قسمت مارکت ریسرچ کمپانی‌ها. از اون ورم برای مارکتینگیا آقا کجا برن کمپین لانچ کنن، کجا ببرن الان بودجه مارکتینگشون رو، کجا ببرن کمپین، کجا برن ادورتایزینگ. یعنی چند تا سولوشن رو داریم فکر کنم با یه سولوشن تو پیکاپک بهشون میدیم با هزینه خیلی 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 پایین‌تر. خب یعنی کاری که کمپانی شما میکنه، حالا توی دنیای نرم افزار و اینا ما به شکل نسخه های آزمایشی داریم، 10 روز نسخه آزمایشی، حالا سامپلش کن، تستش رو بگیر ببین خوشت میاد یا نه. بیا از این معمولا توی تنها چیزی که من الان خیلی همچنان میبینم عمر سامپلینگ اگر از مغازه بیام بیرون تو خیابونا به شکل گوریلا مارکتینگ زنده است. الان من خیلی مثلا درینک و این نوشیدنی و اینا رو زیاد میبینم که راحته، یا مثلا واین یا مثلا اینا رو خیلی میزنن تو خیابون، یه دونه راحت میخوری، اون هزینه بالا رو نداره. یعنی مثلا با نوشیدنی من خیلی زیاد میبینم این کارو میکنم، مثلا تو تابستون که میشه این انرژی درینک ها اینا هم که مارکتش خیلی زیاده دیگه، هر روز یه برند جدید داره میاد این کارا رو میکنه. معمولا مثلا میذارن مزه بکنی، حتی یه دونه کامل رو بهت مجانی میدن مخصوصا، و بعدن اگه میتونی آشناشی اورنس داشته باشی که همچین محصولی اومده اگه خواستی اینو بخری. ولی پس کاری که کمپانی شما داره میکنه اینه که شما از شرکت ها میرین محصولاتشون رو چند تاشو به صورت دمو میگیرین. یعنی آقا مثلا اگه شامپو داری، اگه مداد داری، اگه لوازم آرایشی داری، حالا دوست دارم چند تا مثال دیگه برام بزنی که چه تیپ چیزایی رو آدما سامپل میکنن، اینا رو ازشون میگیرین و ازشون یعنی 1000 تا میگیرین، خودتون تحویل میگیرین، یه جا انبار میکنین، بعد یه سری مشتری، یه سری آدم دارین که من نمیدونم این آدمو رو کجا پیدا کردین با توجه به اینکه گفتین مچ میکنین، یعنی میان تو سایت شما ثبت نام میکنن. یعنی یارو میگه آقا من خوشم میاد تست کنم هر پروداکتی رو، بعد برای اونا میفرستین، بعد اونا میگه این آخه مفبری میشه یه جوری، بس حالا اون بهش میرسیم. بعد برای اونا شما ارسال میکنیم، اینا تست میکنن که حالا اگه خوششون اومد بخرن. یعنی یه همچین حالتی داره، درست فهمیدم؟ ببین اینجوریه که آدما که خودشون میان و این مفبریه توی سری الگوریتمایی که ما طراحی کردیم یواش یواش آدم مفبر معلوم میشه و میاد در اصل میاد بالا و میگن این آدمه داره تون تون سوالای سروی رو جواب میده، کلیک میکنه که فقط تسترهای بعدی رو بگیره. ببین که سوراخو پیدا کردی، پس بچه‌ها یواش تست بزنید. نه حالا یه سری الگوریتم میگم، مثلا ما میگیم استاندارد تایم این سروی 3 دقیقه است، اگه بشه 5 دقیقه یا بشه 1 دقیقه این هی ولید بودنش کم میشه و اون آدمه هی پله پله میاد پایین. ببین سمت برندها خوب سامپل تولید میکنن اغلبشون، آرایشی بهداشتی. مثلا شما فکر کن ما یه کمپین داریم که مثلا 20000 تا سامپل به ما دادن و یه مثلا نوشیدنی داریم که 20000 تا نوشیدنی به ما دادن و برای 5000 نفر مثلا 4 تا نوشیدنی ما برای هر نفر با طعمای مختلف میفرستیم، رایگان براش میفرستیم و میخوام اینو فوکس کنیم اینجا که این بیزنسه کورش دیتاست، دیتا دریونه، اصلا ما رو دیتا داریم سرمایه گذاری میکنیم و این پروداکت ها ابزارهای جمع‌آوری این دیتا هن. یعنی ما در قبال این دیتا داریم به این آدما سامپل شامپو میدیم، سامپل مسواک میدیم. چرا؟ چون آدمه مثلا همین که داری میگی گوریلا مارکتینگ یا درینکی که داری میگی، درینک خیلی تارگتت نیست. مثلا دارم برات میگم
خب اولا که در سراسر کشور به صورت همزمان یه هزینه خیلی هنگفتی داره این کار کردن. کانتر بگیری، آدم بگیری، فرم بگیری، بعد آیا اون کسی که داره فرما رو پر میکنه چقدر آدم آنستی باشه، شب که میخوان بعد دوباره سوپروایزر میذارن بالا سر اینا که اینا رو کنترل کنن، بعد اون دیتایی که گدر میشه از توی خیابون تا بیاد این بره اون آدمه تو چه حالی تو چه وضعیتی داره این تست رو میزنه، دیتا جمع شه، بیاد داره این دیتا رو دوباره وارد سیستم بکنن، چه خطا ممکنه اونجا وجود داشته باشه. ما داریم دایرکتلی اینو میبریم تو خونه‌های مردم. یعنی آدمه نشستن دور هم دمنوشو درست میکنن، با هم شروع کنن بخوردن و همون موقع ما مثلا هم لینک داریم هم SMS میدیم، واسه 2 روز بعدش یه روز بعدش بهش میگیم اوکی نوش جونت خوردی حال کردی حالا بیا این سوالا رو جواب بده. و یواشاش این سوالا انقدر الان دیتای بزرگی توی سیستما تو همین 1.5 سال جمع شده که میشه قشنگ گزارشات مصرف رفتار مثلا حتی در حد منطقه هر شهر رو جنریت کرد که خانمای مثلا 22 ساله تا 24 ساله فلان شهر تو فلان منطقه در مورد چای فلان چی گفتن، در مورد شامپوی فلان چی گفتن. یعنی این دیتا انقدر ریز میشه و برندها میتونن تارگت، مثلا شما الان پخش دارن برندها، خب یه دفعه سیستم پخش بزرگ عظیمی دارن که سمپلاشون هم دست ایناست، مثلا طرف حال کنه با فلان فروشگاه 3000 تا سمپل بهش میده، 2000 تا سمپل بهش میده، حالا 1000 هم شما بگو سوپروایزر باشه بالا سرشون، این سمپل ها عملا معلوم نیست چه اتفاقی براشون میفته. تو ایران حالا حداقل ریسرچ که ما کردیم خیلی معلوم نیست. خب ما داریم هدر رفت سمپل جلوشو میگیریم، دونه دونه سمپل، یعنی هر چی برگشتی هم هست ما اعلام میکنیم به برند که برند مثلا 200 از سمپلات با پست رفت، مشکل پستی آدرس پستی داشت، برگشت تو انبار ماست، خیالت راحت تو کمپین بعدی برام مثلا انجامش میدیم برات. این هزینه‌اش خیلی بالا نیست خسرو؟ یعنی اولین سوالی که تو ذهن من اومده اینه که گرفتن محصول فیزیکی، انبار کردن، ارسال کردن، برگشت، دوباره انبار کردن، این که دیگه از هزینه سمپل زد بالا، دیگه بفروشیم بهتره که. حالا میفروشیم یواش یواش. ببین الان اتفاقی که داره میفته اینه که ما پر سمپل رونیو مدلمونه دیگه، ما از برند پر سمپل پول میگیریم و حالا رونیو مدل پیکاپک تا این ساعت این شکلیه. یعنی چی؟ یعنی مثلا یعنی اگه مثلا یه شامپو 10,000 تومان باشه چقدر از، یعنی مثلا چقدر از یارو شرکت گرفتین که گفتیم ما اینو برای سمپل میفرستیم؟ یعنی میخوام اکونومیکشو بدونم چه جوریه. الان بهت میگم. ببین الان مثلا اولا که تو هر جعبه ما زیر 4 تا پروداکت قرار نمیگیره، حتما پس پکیج میفرستیم براشون، پکیج سمپل میفرستیم. آره زیر 4 تا اصلا خب نمیاد همونه که میگی. آره زیر 4 تا نمیاد. 4 تا محصول تو این پکیج، دو نوع هم کمپین داریم ما. کمپین عمومی داریم که ممکنه 4 تا برند مختلف در کنار هم قرار بگیرن که قطعا ما اس تی پی اینا رو میبینیم، باشون اوکی میکنیم که این 4 تا با هم برن، خب هزینه‌اش براشون پایین‌تره پر سمپل. یه سری هم کمپین اختصاصی داریم که پول اون 4 تا رو پر سمپل میده، یعنی ما میگیم پر سمپل اینجوری نیست که پر یوزر مثلا 10,000 تومان، پر سمپل 10,000 تومان، یعنی یه جعبه اختصاصی ممکنه بشه 40,000 تومان 60,000 تومان مثلا، یعنی یه دونه جعبه که ما برای آدم میفرستیم. این میره مصرف میشه برمیگرده و کل این فرآیند ما دیگه پول اضافه ای شارژ نمی‌کنیم برندها. یعنی چی برمیگرده؟ دیتا برمیگرده، منظورم اینه. آره اون میره دیتا ها جاش برمیگرده و ما اینا رو خیلی کلیر شده میدیم به برندها و هیچ پول اضافه دیگه هیچ جای این فرآیند شارژ نمیشه. بعد تمام محتوای سوشالی که تولید میکنیم دیگه تو همین پکیجه، ما چون برای هر برند محتوا تولید میکنیم برای کمپیناشون، یعنی پستایی که تولید میکنیم تمام مدیا اینا رو خودمون انجام میدیم. برای همین اینجا برای همین میگم چون جدیده اولینی، خب خیلی برندها سخته اولش تراست بکنن که اینا چیکار میکنن. ما مثلا چه میدونم 50,000 تومان هم بدیم بابت 4 تا سمپل بره بعد چی میشه. الان داره ریتنشن اتفاق میفته. ما یه نمونه‌ای داشتیم، یه برندی که با ما کار کرد پارسال، گزارشی که خودشون در آوردن سوال جالب برات بگم، مثلا اورنسشون 30% بوده، بعد از کمپینی که ما انجام دادیم برای 5000 نفر اورنس شده 80%. یعنی معجزه این اتفاقات توی اورنس ایجاد کردن یه دفعه‌ای در سراسر کشور. یعنی شما این کارو خیلی سخته که گدرینگ دیتا رو تو کل، ما چرن هم داریم، ما اینو بگم مثلا ما الان ریترن دیتامون بین 40 تا 50%.
یعنی تو هر کمپین 40 تا 50% این آدما میان برمیگردن سروی شرکت میکنن. اون 40-50% دیگه تو سری بعد کلا چرنمان که حالا داریم روی واحد سیارمون کار میکنیم که یواش یواش اونا رو هم تلفنی بریم به سمتشون که چرا مثلا شرکت نکردن، دلیلش چی بوده. خب خسرو، من دوباره همچنان چند تا سوال بپرسم تا بیشتر متوجه شم و دلیلم هم که چرا سوال میپرسم و بگم، یعنی چرا من این پوزیشن رو انتخاب میکنم. به 2 دلیل. یک، چه آدم بخواد توی یه بیزنس سرمایه گذاری بکنه، چه حتی آدم بخواد توی یه شرکتی مثل پیکاپک استخدام بشه، این 2 تا آدم یکیه. اینوستور با پولش داره سرمایه گذاری میکنه، آدمی که دوست داره توی شرکتی استخدام بشه با زمانش. حالا آدما فکر میکنن چون دارن حقوق میگیرن و اینا اون وقته، ولی خب دارن تایمشون رو خیلی دیسکانت میکنن و تخفیف میدن دیگه، وگرنه همه آدمایی هم که تو شرکت دارن کار میکنن دارن با زمانشون تو اون شرکت سرمایه گذاری میکنن. و حتی این کارهایی که من مثلا دارم با تو میکنم و اگه یه آدمی هم حتی میخواد استخدام بشه، کاملا این حقو داره که همین سوالا رو این چنینی از طرف مقابل بپرسه. یعنی من خودم اگه بخوام اونجا استخدام بشم، سوالاتی که اصلا حتی بعضیا فکر میکنن درست نیست، ولی اگه برن مثلا سوالات اینترویو رو بخونن، آقا حتی مارکت کپت چقدره، حتی مثلا چقدر آپشن پولت بازه، چقدر از سهام تو اختصاص دادی، چقدر ندادی. حالا البته تو ایران و اینا حالا شاید بیشتر تو کمپانی تک و اینا حالا برا باشه این قضیه، ولی ما سعی کردیم این فرهنگ رو جا بندازیم تو ایران. یعنی تو انتظار من دارم از یه آدم خیلی حرفه‌ای که میخواد بیاد تو شرکت من، از من بپرسه چقدر از آپشن پولت بازه، اون مقدار سهامی که اختصاص دادیم برای آدمایی که در آینده جزو کی اگزیکیوتیوامون میخوام به اون عضو بشن. حالا من همچنان چند تا سوال دارم فقط برای فهمیدن و درک بهتر این قضیه. پس من تا اینجا الان فهمیدم که شما شرکت‌ها براتون یک سری محصولاتشون رو میفرستن، نه تنها هزینه محصول رو داره بهت میده، پولش ازت نمیگیره، که تازه یه پولی هم داره به تو به عنوان سودت میده که تو داری این کارا رو میکنی. حالا اگه تونستی یکم راجع به اکونومیکش و اعدادش و اقتصادش برام صحبت بکنی که آدم به دستمون برامون جالبه. بعد شما این پکیج‌ها رو کاستومایز می‌کنین. حالا یه سری پکیج‌ها مثل عمومیه، مثلا دیگه جنرال، این 5 تا بسته با هم، این 5 تا محصول با هم، یه سری هم کاستومایز می‌کنیم. میگه آقا من برای سهیل علوی می‌خوام این شامپو، این ریش تراشو، نمیدونم این مداد و این حالا مثلا مالتی ویتامین رو بفرستم. اینو پکیج می‌کنین، ارسالش می‌کنین برای من. نه. و بعد از بگو. این ببخشید، کاستومایز برای برندها، برای یوزر نه. ما الان کاستومایز برای یوزر نداریم. برند اختصاصی برای یوزر ما کاستومایز نمی‌کنیم پروداکت رو. ببین 2 تا کمپین عمومی اینه که 4 تا برند میان با من اگریمنت قرار برای مصرف کننده نمیفرستین؟ چرا کاستومایز نمیفرستیم که مثلا اون آدم چی دوست داره براش بفرستیم. برای کسی که تو این کمپین من که شامپوی موی چرب هست، اون آدمی که موهاش خشکه نمیگیره چیزی از من براش نمیفرستم اینو. تو برند اختصاصی این شکلی که برند میگه فقط برند خودم باید تو جعبه باشه، من نمیخوام در کنار برندهای دیگه قرار بگیرم. آره بی تو بی سایدمون اینجوریه. آره ببخشید من گفتم اینجا بگم میز نشه. آره نه درسته، دمت هم گرم گفتی. پس خب تا اینجا دوباره ببین، پس ولی اینا فیدبک به من، به شما هم هست. یعنی الان من میخوام که مثلا سوالاتی که برای ذهن مخاطب به وجود میاد و برای خود من به وجود میاد و بگم که مثلا شما تو پیچاتون مثلا در نظر بگیرید که این سوالا داره برای مخاطب پیش میاد. یعنی برای من این سوالا الان پیش اومده و پس شما پکیجا رو میگیرین، برای یه پکیج رو کاستومایز میکنین، میفرستین برای مشتری و مشتری این پکیج رو میگیره. این آدمایی که شما دارین براشون میفرستین قبلا توی سایت شما رجیستر کردن، یعنی اومده گفته آقا من یه فردی ام که دوست دارم سامپل امتحان بکنم، که اینم حالا خیلی بحث دارم براشو، کی پیدا میشه بیاد اینجوری دونه‌ای رجیستر کنه این آدم. حالا میرسیم بهش. این برای من اینجا جا زیاد داره، اینو میخوام باز کنم. اون یارو کیه که اومده رجیستر کرده؟ آره ولی خب توی اون سوالتون هم، توی اون کسایی هم که ثبت نام کردن ازشون یه سری سوال پرسیدین که آقا تو کچلی مود خوش که اینا، که اصلا بدونین چه پروداکتی با کی میشه مچ کرد. بعد پروداکتو که براشون ارسال میکنین احتمالاً یه بازه زمانی اولا هم ترک میکنین ببینین دریافت شده هم رسیده شده، بعد از یه مدتی احتمالاً براشون سروی میفرستین و ازشون میپرسین که چی شد، نظرت چیه، و اینا یه سروی پر میکنن و این سروی پر میکنن، میگه آقا از این شامپو خوشم اومد، از این مداد خوشم نیومد، از این اینطوری شد، اینجوری شد، اینطوری شد. از اینجا به بعدش چه اتفاقی میفته؟ ببین از اینجا به بعدش داشبورد برندها براشون باز میشه. یعنی زمانی که ما بازی سروی شروع میکنیم دسترسی میدیم به برندها
که بیان برن تو داشبوردشون و این دیتا رو ببینن. این دیتا که میاد تو سیستم ها عرض کردن از این سری پایپلاین رد میشه، ردیف میشه، میاد در قالب گراف ها و دیتا توی داشبورد قرار میگیره. یعنی اونجا دیگه این دیتا ها آماده است که برندها استفاده بکنن. حالا در راسته مارکتینگ، در راسته مارکت ریسرچ، در راسته تغییر استراتژی. یه چیز جالب برات بگم که چه اتفاقی میفته برای برندها، چه ولی ایجاد میکنه. ما یه کالا داشتیم، یه موردی داشت مثل این که مثلا این یه نخ پروداکتش کوتاه بود. انقدر این فیدبک ها برگشت از آدمای زیادی که آقا این نخ کوتاهه، تو پروداکت های بعدی این نخ بلندتر شد. خب یعنی میخوام بگم اگه برندها اهمیت دیتا رو بدونن الان که ما تمام سعیمون که اینو منتقل کنیم، خیلی کمکشون میکنه. آقا من چرا باید بیام برم مثلا 100 تن کالایی تولید کنم که واقعا نمیدونم آدما دوستش دارن یا نه، واقعا نمیدونم چه اتفاقش میفته. با یه مثلا فوکس گروپ 200 نفره به این نتیجه رسیدم این خوبه. حالا 200 نفره کجان؟ تو تهرانن مثلا، نه تو اصفهانن، نه تو شیرازن تاش. ولی کاری که الان داره اتفاق میفته سویل تو 114 تا شهر ایرانه. یعنی اینقدر پراکنده است. مثلا طرف فکر میکرد محصولش رو تو تبریز مصرف نمیکنن، آدما اصلا محصول دوست ندارن. وقتی ما کمپین رو ران کردیم انقدر ریکوست از تبریز اومد که ما این از کجا باید بخریم. چرا؟ چون طرف تو مارکت تبریز اصلا دیستریبیوت نکرده بود کالاش. متوجه؟ یعنی اتفاقا یه تغییر مایندست هم داره میده به روش‌های قدیمی که آدما یه سری فکر میکردن که این کالاشون فلان شهر خوبه، فلان آدما میخورن، فلان آدما نمیخورن. این از اینجا به بعدش این دیتا دیگه وارد بازی میشه. ببین ایده که خیلی باحاله. یعنی من ولیو تو کاری که دارین میکنین خیلی میبینم، ولی تو ذهنم باگم زیاد میبینم که الان داریم همین کارو با هم میکنیم. داریم من توجیه میکنی که یا به این باگا فکر کردیم توجیه داریم میشیم، یا حالا میشه ریسک شما. حتی مثلا من یکی از دوستام یه جعبه‌ای درست کرده اسمش از پیشی باکس که حالت سابسکریپشن باکسه برای کسایی که گربه دارن، که مثلا توش مثلا یه سری وسایل بازی هر بارم هی عوضش میکنه، هر ماه یه بسته میفرسته به انتخاب خودش، یه 4-5 تا چیز عجیب غریبه باحال برای گربه ها. که خب این قشنگ نکتهش اینه که باید به نظر مثلا با شما کار کنه، یعنی برای چند نفری که گربه دارن اینو ارسال بکنه، ببینید چون اینم برای سخته بخواد مارکت کنه پیدا بکنه دیگه. حالا البته شما هم بتونین اون گربه دارا رو پیدا کنین، انگار کار اونو کردین البته، ولی خب داریم مثلا. آره. ببخشید داریم تو سوالام حیوان خانگی دارید، اصلا میدونیم الان کیا دارن. نیما بیا با پیکاپک یه تست برو. با افتخار. دمت هم گرم. و یعنی ولیو تو این قضیه خیلی دارم میبینم، ولی باگایی که توش دارم میبینم یکی همین حالت بحث هزینه است. دو اینکه این کسایی که ساین شما آخه تقریبا یه جورایی همین مشکل مرغ و تخم مرغ هم دارین، یعنی هم از این ور باید برنده رو پیدا کنین، هم از این ور هم کلی آدم باید بیان ساین اپ کنن. من اول فکر می‌کردم تو خیابون دیگه تو این مشکل رو نداری، هر کی رد میشه میدی بهش، میدونی یکم بایست میشه، یکم بایست فارسیش اگه بخوام بگم یکم آدمایی که شما دارین آره گروهی که شما انتخاب کردین یا کسایی که ساین اپ کردن سوگیری دارن. به نظر من آدم های اند شاید توش نباشه، آدم مثلا دارم میگم اینا حالا کاملا به عنوان سامپل، آدم نمیدونم از لول های، حالا دارید میگید که ما به هر حال اونجا از نظر درآمدی انواع آدما رو داریم، درآمد بالا، درآمد پایین، طبقه متوسط، طبقه پایین، همه رو داریم، ولی به هر حال سوگیری داره کسی که اومده ساین اپ کرده اون تو. ببین این که بهت میگم داریم با زرس قاطع داریم، چرا؟ چون ما آدرس پستی آدما رو داریم. یعنی عملا این یه قسمتی میتونیم ببینیم که چه خبره تو بازی و چه آدمایی هستن. اتفاقا جذابیتش سوال اینه که آدمای متنوعی داریم ما. یعنی یه مارکت مثلا میگم یه تولید کننده یه کالایی داره که مال اون آدم است که مثلا توی گرید مثلا چه میدونم سی داره زندگی میکنه. خب اون مارکتش اونه. ما نمیگیم آقا ما مارکت تو رو نداریم. یه برند هم داریم برای A داره کار میکنه، فقط هم به من میگه 1000 تا میخوام بدم، میخوام به آدمای مناطق 1 تا 5 تهران و اصفهان هم بدم. چه میگم؟ یعنی انقدر این الان بازه، میشه تارگتت رفت جلو. حالا میگه آدما بالانسه، اتفاقا یکی از سختی‌های کار ما، کار پیکاپک در اصلا همین بالانس ایجاد کردن است. چون ما یه دونه اینفلوئنسر میریم آردی دیگه زیر 4-5 هزار تا رجیستر کامل نیست. یعنی میان جواب میدن تمام صحبت، تازه دنبال جواب میگردن خیلی دیگه. خب آقا جواب ما چی شد؟
چرا به ما جعبه نمیدین، ما منتظریم. بعد بهت میگم وقتی میریم آنباکس ها رو میبینیم متوجه میشیم آدما خیلیشون اون آدمایی نیستن که دنبال اینن فقط سمپل رو بگیرن برن مفری کنن به قول ما، چون این اصطلاح رو ما خیلی تو جلساتون با بچه‌ها ما آدمای مفر ما چه شکلی خب اومدیم این کارو کردیم. گفتیم آقا این آدم اگه یه جعبه گرفت و ما 4 بار انانس کردیم نیومد شرکت کنه تو سرور، این آدم یوزر پلتفرم ما نیست، این آدم اومده چیزی بگیره بره. آدم داشتیم اومده با یه کد ملی 5 بار با 5 شماره رجیستر کرده تو سیستم که 5 تا جعبه بگیره. خب اینا رو ما دتکت میکنیم دیگه، اینا خیلی راحته، ما لاگای سیستم دیگه میگم زیر ساخته انقدر دقیقه میفهمیم حتی از چه خونه بودن نبودن یا هر چیز دیگه. چرا اینا رو گذاشتیم؟ به خاطر فراد دتکشن. ما دنبال چیز دیگه ای نیستیم که این آدما یاد بگیرن که آقا این سیستمو نمیشه مثلا دورش زد، هی به هم برسونن دیگه که آقا اینو نمیشه دور زد، نمیشه ما بیایم مثلا 5 تا مثلا فلان کنیم. حتی یه سری چکای عمیق‌تر بین تلفن و کد ملی داریم ما الان که این آدم چرا، چون به خاطر هدر رفت برند ما داریم به برندا میگیم هدر رفت سامپل ندارین، بعد اگه این کارو نکنیم خب عملا یعنی هدر رفت سامپل وجود داره. مثلا ما مارکتینگمون یادم بچهای پروداکت اومدن بررسی میکردن، اینا گفتن آقا بیاین چیز کنیم، بیایم توی یه خونه فقط یه دونه جعبه بدیم. ما این امکانو داریم که شناسایی کنیم که رجیسترات کدوم منطقه جغرافیایی بود. مارکتینگم خب قبول نکرد، منم قبول نکردم. گفتم چون اون آدمه یه خانومه، یه آقا، یه بچه‌ست، هر کدوم از اینا یه یوزرن، یه مصرف کنندن و دیتاهاشون ارزشمنده. سوال بالانس ایجاد کردن خیلی کار سختیه، ولی یوزره ما فکر می‌کردیم خیلی چالش داشته باشیم، ولی یوزره خدا رو شکر 2-3 تا راند خوب اومدن. حالا ما عزیمه رفتیم سراغ برندا، چون اگه یوزر زیاد نداشته باشی برند بزرگه میگه داداش تو 5000 تا یوزر داری اومدی چی میگی؟ برو بابا 5000 تا رو من خودم دارم. اگه یوزر کم یعنی زیاد داشته باشی پروداکت تامین نشه، یوزرها واقعا فشار میارن، واقعا علاقمندن بیان بگیرن تست کنن نظر، بعد انقدر حال میکنن سوال که ما به آدما میگیم نظر شما مهمه. این حس رو داریم منتقل میکنیم بهشون که آقا نظرت مهمه. خب خیلی سال بهشون القا شده که شما مهم نیستید و اصلا شما نظرتون هیچ جا مهم نیست. خب ما داریم این کار میکنیم که ما آدم علاوه سایکولوژیکال هم ببینه که براش مهمیم که این دیتا بیاد به سمت ما و تولید کننده‌اش استفاده کنن. خوب نکته بسیار جالبی گفتی، ترید آف ایجاد کردن بین این دوتا خیلی کار پیچیده‌ایه، ولی داریم سعی میکنیم با هم بره جلو، یعنی خیلی یه وری سنگینی نکنه که فیل میکنه اگه اتفاق. حالا خسرو اگه تونستی بعد از اینکه این پادکست تموم شد، اگه مایل بودین و دوست داشتین که مثلا حالت یه مقداری بیشترم به ما مثلا اطلاعات بدین، اگه بتونی مثلا یه اسکرین شات از اون داشبورد این میدیا کمپانی‌ها برای ما بفرستی، ما موقعی که داریم صحبت میکنیم عکسشو میذاریم اینجا که قشنگ بفهمیم اون داشبورد چجوریه، یا حتی سوالا رو اگه داشته باشیم اون جالب میشه. من برات میفرستم. آره حتما برات میفرستم، چون ما فرآیندمون هم این شکلیه که اول فرم بریف میگیریم از برندا، کامل اینجوری نیست پروپوزال بدیم بگیم بیایم به ما فلان، یه فرم بریف طراحی کردیم، تمام نیاز سنجیشون رو میکنیم، بعد بهشون پروپوزال میدیم. اینا رو هم همه تو فرآیندمون دقیقاً میخوایم آدم برگرده دیگه، برای همین الان ریتنشن داریم. بعد پروداکت مارکت فیت که نمیگم، اصلا داستان پیچیده‌ایه، همه نشدیم، ولی یکی از شاخصاش این ریتنشن است که برای ما داره اتفاق میفته، یعنی برندها دارن دوباره به ما برای بار چندم برمیگردن که انجام. حالا میگم من الان دوست دارم هم الان بریم یکم راجع به برند صحبت بکنیم و هم اون کانسیومر رو هم باید پیدا کنم ببینم کی. ولی با توجه به اینکه نوشین اولین پلتفرم سامپلینگ دیجیتال لاینا، خب این سوال برای آدم به وجود میاد که اگر پس این در ایرانه، پس این حتما یه کار بابیه خارج از ایران. و من الان یه گوگل ریز زدم، دیدم اتفاقا کمپانی دوست خودم اومد بالا، پیکج. که تو بچه‌ها تو پیکج آره دوستامونن. بله منم همین الان می‌خواستم ببینم این اسم یکم هم شبیه این اسماتون، وقتی اینجوری بودم که الان شما تو دستاتون تو یک کاسه هست یا چی؟ شاید حالا در آینده توی کاسه شد ولی الان نیستن. اوکی، چون پیکج و اینا رو من بچه‌ها رو میشناسم، شاید مثلا بگم پادکست بعدی هم بیام فالوآپ کنیم با هم دیگه. اونا هم همین ورژن کار شما رو دارن میکنن، یه خود متفاوت. حالا میخوام ببینم بازیه. خب همین میخوام ببینم که پیکج هم چرا این ذهن ایرانی‌ها رسیده به این قضیه؟ نه خب الان چیزام هستی، سامپلر دات آی او رو اگه ببینی یکی از پلتفرم‌های بزرگی تو دنیا داره روی این حوزه کار میکنه، خیلی هم قویه، خیلی هم بزرگه. اونا کجا؟ personalized free samples.
آره sampler.io من فکر بنچمارک ما این بوده و اون موقع رو این کار کردیم. و بلو باکس اون موقع من اصلا ایده این کار از بلو باکس گرفتم توی آمریکا. آره داشتم برنامه میدیدم از این مستندهای بی بی سی که میذاره برای استارتاپ ها، خلاصه نشسته بودم برای خودم یه دفعه چه کار باحالی کرده این، چی کار میکنه. خلاصه پاول اسمشه دیگه، رفتم کانکشن زدم باش، حرف زدم باش، ایمیل زدیم گرفتیم، خلاصه اومدیم سراغش. ولی تو دنیا داره انجام میشه، تو انگلیس هم پلتفرم هست فکر می‌کنم داره اون کار میکنه، اسمش یادم نیست. ولی سوال اسکیل خیلی اسکیلبل این کار، یعنی خیلی میتونه بزرگتر از این بشه. الان تو ایران یه چالش بزرگی که وجود داره خود تولید سامپل است، یعنی برندها تولید سامپل ندارن. و یعنی ما خیلی برند داریم که الان اوردی میخوان این کارو بکنن، تولید سامپل ندارن چون براشون خیلی هزینه داره تولید سامپل. مثلا میشه تو فازهای بعد تولید سامپل رو با 2 ماشین‌آلات تا یه جای دیگه تولید سامپل هم بهش اضافه کرد که اصلا بشی مرکز تولید سامپل، مثلا کل بزرگان بیان سامپلاشون رو اونجا تولید کنن. ببین الان خیلی جالبه، الان این sampler.io رو که گفتی من الان دارم این کرانچ بیسشون رو نشون، بذار اسکرینم خودم شیر بکنم باهات که تو هم ببینی من چی دارم نگاه میکنم. دیدم کرانچ بیسشون. آره اولا که اینا هم تورنتو هن، سامپلر هم تورنتو، جالب. بعد 2 اکوزیشن داشتن، 9.7 میلیون دلار هم فاندینگ دارن. از چه سالی شروع کردن در حقیقت؟ 2012 بود اگه اشتباه نکنم. 2013 اکتبر 2013. آره همون. اوکی پس تقریبا یه 10 سالی هست تو بیزنس هم. پس این بیزنس یه عمرکی داره کلا این بیزنس. آره یه کوچولو داره. آره چون میگم حالا کاری که sampler.io میکنه یه خورده خوب بزرگتره دیگه، اون 10-12 سال داره کار میکنه. ولی مثلا بچه پیکیج یه کوچولو مدلشون با ما فرق میکنه، چون فکر کنم حالا اگر اشتباه نکنم اونا بر اساس یعنی هر کسی کویناشو مصرف کنه میتونه سامپل بگیره، اینجوری نیست که برای همه بفرستن اول کار. ما یه خورده متفاوت، چون تو ایران یه خورده متفاوته، آدما رو تا بیایم آشنا کنیم که این چیه یکم طول کشید برای ما. ولی جالبیش اینه سوال این یوزره که تو کانسیومره که میخوای ببینی کیه، ببین باورت نمیشه بهت بگم از چه قشرایی از چه آدمایی همه جور ما داریم. یعنی نمیخوام بگم این شاید خوبه یا بده، ولی برنده بیاد بگه من اینم این پرسونا رو میخوام، میگیم خب بفرما اینا رو جدا کنیم، اینا مال تو. اون میخواد لاکچری داشته باشه، میگیم خب باشه بیا ما این لاکچری ها رو داریم برای محصول تو. 40-50% که چرن داریم هم داریم سعی می‌کنیم برگردیم. اینا اونایین که میان یه بار میگیرن. بعد جالب برات بگم یه بار ما شروع کردیم به 1000 نفر زنگ زدن که چی شد که شما نیومدین سروی شرکت کنید. حدود 700 خورده نفر فراموش کرده بودن که منجر به این شد ما فرایند در اصل یادآوریشون رو تغییر بدیم، بیایم مثلا اس ام اس رو مدلش رو عوض کنیم. وگرنه تو ایران به نظرم آدما خیلی پاکار همچنان میان اینگیج میشن. بعد دیتای کامل سوال ما الان میدونیم مادرای که بچهای مثلا زیر 4 سال دارن کیان، چند تا بچه دارن، چه شکلی ان. آره خیلی دیتای جالبیه، انقدر جالبه. آره کلا پشت قضیه رو بری نگاه بکنی شما دیتا کمپانی بیشتر تا دیتا کمپانی در حقیقت. آره دقیقاً. آره. ولی خب خیلی به نظر من تو دنیای دیجیتال روش خیلی اینفیشنتیه برای دیتا جمع کردن، ولی خب دیتای یه دیتای یونیکیه برای یه کار خیلی جذاب. خیلی یونیکه. آره دیجیتال نمیشه به این یونیکی در آورد. مثل آره دارید از یارو دارید سوال مستقیم میپرسی. البته من سوال مستقیم خودم دوست ندارم، چه بخوام من از مشاهده رفتار بیشتر، چون من احساس میکنم آدم حتی خودشون هم نمیدونن جوابی که به یه سوالی دارن میدن جوابش چیه. ولی یعنی مثلا تو نمیتونی یکی بپرسی، حالا خیلی مثلا احمقانه ولی به خاطر که خیلی بخوام سادهش بکنم، مثلا قرمه سبزی داری دوست داری یا خورشت قیمه، شاید خودش هم ندونه، ولی نگاش بکنی ببینی سر سفره کدومو برمی‌داره، این جواب بهتریه. این خوبه. ما قرمه سبزی میدیم بهش، میگیم بخور ببین دوست داشتی. گرفت چی میگم؟ یعنی کاری که داریم با تاچ میکنه کالاها رو، شامپو رو میره میزنه به سرش 2 بار 3 بار حس میکنه، چون میدونه که ما میخوایم ازش سوال کنیم. MPS اسکور فیزیکال پروداکت دیگه. دقیقاً MPS اسکور پروداکت، یعنی اصلا همونه. همونه. ولی اگر این کالا رو ندی، شما هر کم آنلاین سروی بکنی، الان مثلا تقاضا بازار، خب این اتفاق میفته،
آنلاین آقا بفرستیم یه سری کوئسشنری دیتا بانک داریم. اون آدمه چرا باید جواب درست بده؟ اصلا چی تهیجش میکنه جواب درست بده؟ بعد این جوابه ها رو حالا کاش بعد ببینید دیزاینر بفرست برام عکس مکس اگه بفرستی من اسکرین‌شاتشو میذارم. آره با اصلا تو سوشال ما الان تو اینستاگرام برید پر هایلایت های آنباکسینگی که ببین آدم میره تو کوه، ما دمنوش براش فرستادیم، کوهنورده رفته تو قله کوه، این آب و دمنوش اینا رو درست کرده، موزیک گذاشته، داره در مورد این برند حرف میزنه. آقا من چقدر باید پول به این آدم بدی که بره اون بالا نقطه کوه تو UGC تولید کنه؟ خب آدما خیلی اینگیج شدن و ما سعی کردیم تراست بکنن به اون سوال. خیلی آنستیم با همه، یعنی با آدم و یوزرها خیلی آنستیم رفتار میکنیم. بعد جواب رو ببینیم مثلا برند روی لفافایی که ما توش داریم تمام برندا روش هست، خیلی اینه گیفت برای آدما میفرستیم، یعنی حس گیفت دارن باش. برای همین دیتاهای حس میکنیم دیتاهای خیلی ولیدیه، کما اینکه حالا بررسی میکنیم ولی حسمون میگه آدما دارن، چون ما بهشون داریم سلام میکنی، اینجوری بگم جواب سلامونو دارن درست میدن. خب حالا برسیم به این که شماره سوال اول، این طرف آدمایی که قراره سمپ کانسیومرها رو چجوری پیدا میکنین؟ اونا هم دیجیتال کمپینه؟ دیجیتال کمپینه همشون، ما با اینفلوئنسر مارکتینگ گدر میکنیم اینا رو. مسیجینگتون چیه؟ مثلا چجوری چی بهش میگین؟ آیا دوست داری پروداکت های رایگان امتحان بکنی؟ نه ببین مثلا نمونهشو برات بگم، آدمه مثلا چه کاسمتیک یا لایف استایل اینفلوئنسره، خب ما براش جعبه رو میفرستیم، آنستلی این جعبه که برای همه هست میفرستیم، جعبه رو شروع می‌کنه آنباکس کردن، توضیح میده، مصرف میکنه، یعنی عین اون جرنی که اون یوزر داره میره این آدمه داره میره. از این زاویه اصلاش نگاه نکردم. خب خود یارو دایرکت چرا برای اینفلوئنسر نفرسته؟ چرا تعریف شما بکنه که هزینه‌اش زیادتر شه؟ یا شما به خاطر دیتابیسش شده؟ نه اونو که ما داریم هزینه‌شو میدیم، اینفلوئنسر رو برند نمیده که، جزء اون پکیج است. نه میدونم ولی چرا خود اونا مستقیم اونا اون کارم میکنن؟ احتمالاً خود برند برای اون ولی سامپلینگ نمیکنن اینطوری. میده تو هایپر مثلا. الان حدوداً برای یه شرکت یه چیزی میده، حالا مچ میکینگتون هم کردین، فیلتر هم کردین، معمولاً یه سامپل برای چند نفر میره؟ بستگی داره به اون شرکت چقدر بخواد هزینه کنه دیگه. ما ظرفیتمون رو مثلا تا 40,000 تا 1000 نفر 10,000 نفر نه بیشتر هم، مثلا ما زیر 5000 نفر الان نداریم دیگه، کمپینمون بالای 5000 نفر. ما الان یه دونه داریم با یه آرایشی بهداشتی می‌بندیم 150,000 نفر تا آخر سال. یعنی ما باید بریم شروع کنیم کمپین‌های اترکشنمون رو راه بندازیم که 150,000 نفر رو پر کنیم. تازه 150,000 نفری که یه کالاش فول سایزه، یه همچین حرکتی داره میزنه این برند. بعد خب حالا برسیم به اون سوالی که برای من یکم جذابه. اینا کیان؟ قدرت خریدشون چقدره؟ مثلا یه چند تا نکته که مثلا گفتی که مثلا جنزیا خب خیلی هستن. خب جنزی مثلا میشه بین سن 9 تا 24 سال. اینا قدرت خرید هنوز ندارن. البته کسی که 24 سالشه هنوز حتی 24 دیگه خیلیه راستشو بخوای، ولی کسی که تا سن 20 سالگی میتونی آرگیو کنی هنوز داره پول تو جیب باباش میگیره. ولی کیان اینا آدمایی که واقعا چون من احساس میکنم اگه تو خیلی آدم پاکاری باشی و داری پول در میاری و اینا، آدم بیزی هستی، حالا فری سامپلینگ هم میتونه جذاب باشه برات، ولی راستشو بخوای احساس میکنم برای یه سری آدمایی که علاقه به جنس رایگان دارن دیگه، یعنی بیشتر یعنی بالاترین خاصیت، و این شاید حالا حرف درست نباشه منو درست کن، ولی به نظرم بالاترین خاصیت یه همچین آدمی مثل داستان تخفیفان و نتبرگ دیگه. یکی از مشکلات این استارتاپ های مثل تخفیفان و نتبرگ یا گروپان و لیوینگ سوشیال این بود که آدم‌هایی که جذب کردن عموما آدم‌هایی بودن که دنبال تخفیف بودن. اتفاقا عموما آدم‌هایی بودن که تو بیزینس خیلی دستشون تو جیبشون نیست، خیلی هم پول بده نیستن. اینم من یعنی همچین احساسی دارم نسبت بهش. ببین 18 تا الان که زیر 18 ما امکان رجیستر نداره توی پیکاپک، 18 تا به بالاست میتونه رجیستر بکنه. دو اینکه اگر خودشون هم نخرن تعیین کننده سبد خانوارن. میدونی چی بهت میگم؟ یعنی الان ما این شکلی ان که میگه مامان من اینو دوست دارم، خب بابا من اینو دوست دارم، الان اتفاق داره میفته. یعنی اگر دستشون تو جیب خودشون نباشه، یعنی الان ما رو این تارگت کردیم تموم شده رفت. یعنی آقا اینو دوست ندارم، این غذا رو نمیخورم، اونو دوست دارم، این یکی شکلات رو میخوام، اون یکی آب میوه رو میخوام، حالا پول تو جیبش هم بگیره که دیگه
خودش انتخاب میکنه چی بخره. ببین ما داریم به پارادوکس انتخاب هم کمک میکنیم سهیل. خیلی آدما الان میرن مثلا بیلبورد شامپو میبینه، بیلبورد میبینه تبلیغ شامپوی فلان، میره تو فروشگاه برش میداره، بعد میره میزنه میگه بابا داغون شد، نه بوی خوب داد نه به دردم خورد، خب بعد بندازش دور. خب ما اون طبقه اجتماعی که خیلی بالان که حالا یه کسیو دارن که بره براشون خرید کنه و اینا رو اوکی لیتس گو، اونا خیلی دغدغه‌ای هم ندارن. ولی پارادوکس انتخابه اینجا خیلی کمک میکنه، یعنی حلش میکنیم برای آدما. میگه ببین الان انقدر ما کامنت داریم، انقدر ما دایرکت داریم، انقدر برمیگردن تو تکست که آقا دمتون گرم چقدر کالای باحال بود ما خریدیمش. خب چرا؟ چون کرمه رو برداشته 4 بار میزنه به دستش، هم بوشو حس میکنه هم افکتشو میبینه، میگه لیتس گو. چرا من برم پول کرمی بدم که نمیدونم چیه و فقط یه برندی که مثلا اومده بیلبورد رفته تو رادیو تلویزیون تبلیغ کرده رو بخرم که غلط بخرم؟ پس در نتیجه خیلی نمیتونیم بگیم آدمایی که بیزیان. اتفاقا آدمایی که بیزیان یه بار میخوان برن ماهی 2 بار شهروند خرید کنن، رفاه خرید کنن، هر جا خرید کنن، میخوان مطمئن خرید کنن. ما داریم کمکش میکنیم مطمئن خرید کنه. میدونی چی میگم؟ اتفاقا آدمی که پول در میاره دوست داره که افکتیو باشه خریدش دیگه، پولشو مثلا دوست داره که پول رو دور نریزه. این اینجا کمکش میکنه و ما تو ریل دیدیم اینو که آدمه اومده مشتری اون برند شده، داره میره این پروداکتش رو واقعا میخره چون تستش کرده و دوستش داشته. و یه چیز دیگه هم این کانورژن ریت رو چند درصد تخمین میزنی که واقعا شما یه پروداکتی بفرستین، سامپل بفرستین، کانورت شه و دیگه رگولاری انتخاب کنه، استفاده کنه؟ ببین مکنزی تحقیق داشت که من خودم سال 1400 که بیس این کار بود داشتم ریسرچ های مارکت تحقیقات خودم میخوندم چه خبره توی سامپلینگ و اینا. میتونن برن دوستان سرچش کنن، بالای 55% کسایی که محصول تست میکنن مشتریش میشن. یعنی 55% آدمایی. پس این ریسرچ باعث شده این بیزنس رو تو ایران بزنی؟ نه خب استفاده کردم ازش واقعا. خب به خاطر ریسرچ گلوبالی هم بود، خیلی مشتی بود ریسرچ، $11,000 پول، 11,000 تا پولش بود. خب و ما دیدیم که اوکی 55-65 خیلی خوبه، خیلی ریت جذابیه. و الان مثلا عالیه ولی بعید میدونم 55. ببین نه این گلوبالیه الان تو ریسرچش هست دیگه. ما میدونیم که در ایران خود متفاوت تر اتفاق میفته، شاید حالا کل دنیا، ولی این تحقیق رو کرده بود. من دنبال 1%-2% بودم، بگی 1%، بگی 2%. الان ببینید دیگه، الان دقیقاً میدونم بچه‌ها میتونن اتفاقا اسلایدهای فریش هم هست بتونن ببینن داستانشو. چون میگم آدمی وقتی پروداکت رو تاچ میکنه، مصرفش میکنه، میره تاپ آف مایندش. بعد ما تازه الان داریم یه کار دیگه هم میکنیم. آدمی که داره فول سایز میده، برنده که داره فول سایز به آدم میده، داره بهش گیفت میده دیگه. آقا سایکولوژیکال من دارم به تو یه گیفت میدم، بفرما برو استفاده کن، حالشو ببر. شامپویی که مثلا من دارم به تو میدم، کرمی که دارم به تو فول سایز میدم، 1 ماه گوشه میز توالت آرایشته به قول معروف، 1 ماه مثلا تو حمومته، داری مصرفش میکنی، میگه دمت گرم چقدر حال دادی، برم دوباره بعدیش هم همینو بخرم. و این یواش یواش میره بالا و اونجا برنده دیگه. ببین ما نمیگیم فروش و مستقیم، ما میگیم لید میاریم، پیکاپک تا لید با همراه برنده. برای همین ما فروش انجام کوالیفاید میاریم، لید کوالیفاید میاریم. حالا ممکنه شما بگی آقا من مثلا دارم میگم تو آرایشی ما اومدیم سنتی طور اومدن یه کارت تخفیف دادن تو کمپینشون، ما گذاشتیم آقا مثلا 100,000 تومان تخفیف، 70,000 تومان تخفیف تا سقف 300,000 تومان. آنلاین شاپشون رو لانچ کرد. خب فکر کن برای 5,000 نفر این کارت تخفیف رفته. شک نکن که اینا کانورت میشن. چرا؟ چون کالاام ایرانی خیلی گرون هم نیستن سهیل. مثلا ما نمیایم یه اتکلان 10 میلیونی 20 میلیونی بذاریم که آقا شامپو فول سایزش تو بازار 50,000 تومانه، 70,000 تومانه. دقیقاً می‌خواستم همین سوالو بپرسم. می‌خواستم بگم که اون از سمت برندم، برندی که میاد انتخاب میکنه همچین سمت، چون بحث سامپلینگ هم که دیدی بعضی از برندها اینجوریان که آقا ما اصلا به کلاس کارمون نمیخوره سامپل بدیم، که به قول تو الان این جزوه حالا میتونه باشه، ولی برندایی با شما دارن این کارو میکنن که عموما حالا یه برندی که داره یه پروداکت جدیدی رو توی مارکت جدیدی تست میکنه، داره فیدبک میگیره ببین اصلا یوزرها چجوری خوششون میاد، یعنی معمولا احساس میکنم از سمت برنده
یه پروداکت جا افتاده اونطوری نیست، اتفاقا برای پروداکت های جدیده، برای محصول جدیده، برای گرفتن فیدبک. از سمت کانسیومر رو حرف زدیم، از سمت برند هم یکم به اون میگی اینا چه تیپ آره. اتفاقا برند کالایی که برند تو بازار تو مارکت هم هست تو این کارو داره میکنه باش که مارکت شیرش رو دوباره ببره بالاتر. چون تو مثلا مارکت کاسمتیک، آرایشی بهداشتی تو ایران جنگه، قشنگ جنگه، یعنی یه رقم خیلی یعنی پروداکت، یعنی من ممکنه یه شامپو داشته باشم و تو اتفاقا چون میدونی من شامپو رو دارم، شامپو انتخاب کردم، مال پروداکت رقیب ممکنه بفرستی که با شما کار نمیکنه که سویچ کنه. میتونه اتفاق بیفته. ما این کار نمی‌کنیم که بگیم ما تارگتینگ کار می‌کنیم، ولی الان شما تا الان شامپوی فلان توی مارکت ایران تاپ آف مایند میفروخته. آقا من رقیب الان میام 100,000 تا 200,000 تا سامپل میکنم میفرستم تو خونه‌های مردم تو کل ایران، دیستریبیوشن هم درسته. شک نکن مارکت شیر رو میگیرم، شک نکن برمیگردونم. چون آدمه داره میره تو سوپری، اصلا من میگم آنلاین هم نخره، اصلا آنلاین نخره. وقتی میره تو هایپر، میره تو سوپری محله، نگاه میکنه که اینی که من مثلا فلانی اینو من میخوام، مثلا برمیداره، شاید بدون اینکه اصلا بهش فکر کنه. میدونی؟ برای همین توی اسکیل بزرگ این جوابه. ما پروژه بلایند تست هم داشتیم دیگه. ما برای 2 تا برند، یه خوراکی آرایشی بهداشتی، بلایند تست رفتیم. یعنی کالا هیچی معلوم نبود، برند چیه فلان، در مرحله آرندی بود. ولی خب ما حالا چون مجبوریم تو ایران خود مواظب باشیم واقعا این موضوعات رو، حتی همینجوری دنیا همین هست، ما اون برنده رو یه کارت گذاشتیم که این محصولات مال این برند بزرگ است، نه برند خاص، مثلا اون کالا مال این تولید کننده است، شما میخوای تست کنی، چون ممکنه چالش ایجاد شه واسه آدم. و چقدر این برگشت سهیل، ما 1000 تا از محصولات رو دادیم، چون بلایند تستامون زیر این انجام میدیم در مرحله آزمایشگاهی. 1000 تا محصول دیستریبیوت شد، شهرهایی که میخواستن، خانومایی که میخواستن. خون دیتا برگشت، چی دیگه از این بهتر؟ بعد تو چه زمان کمی سهیل. ببین چون تحقیقات بازار الان در سطح 10,000 نفر بخوای انجام بدی، حالا اساتید میان کامنت بذارن بگن 10,000 نفر رو بخوان تحقیقات بازار بکنین تارگت شده، چقدر زمان میبره؟ چقدر دیتا میتونه صحت داشته باشه؟ ما داریم اینو در کمترین زمان، بین 1 ماه تا 45 روز، کمپین 10,000 تایی رو لانچ میکنیم، از محتوا، از دیتا، از داشبورد، لا بلا بلا. گفتی سمت برندها اینا رو بگم برات دیگه. آره. و حالا سوالی هم که دارم که این پروسه 1 ساعت طول کشید تا ما بفهمیم بیزنس چجوری کار میکنه رو از این بابت نگاه بکنیم که شما اون وقت چجوری رفتار مشتری رو بررسی میکنی که داره خرید ادامه پیدا میکنه؟ با سوال پرسیدن، سلام آقا دوباره رفتی بخری؟ الان برات میگم ما 2 مدل این کار میکنیم. یا اینکه اولا که از برندایی که خودشون آنلاین شاپ دارن میخوایم که لینک UTM دار به ما بدن که اونجا ما تریس بکنیم کیا رفتن تا کجا، تا اونجا شو تو لیده که بهت میگم ما لید اونجا رو تریس میکنیم. ولی اونجایی که دیگه فروش کاملا اتفاق، یعنی خرید اتفاق افتاده باشه، دیگه خود برند میتونه آمارش رو در بیاره، ما نمیتونیم ببینیم. ولی برای چند تا برند اتفاقا هم کار کردیم. یعنی اومد کمپین تمام شد، حالا 5 تا 4 تا 5 تا سوال دیگه تو کمپین لانچ کردیم که رفتی خریدی، مشکلت چی بود که نخریدی، از کدوم فروشگاه خریدی. یه همچین دیتایی هم مثلا 1 ماه بعد از اینکه کمپین تمام شد ما یه همچین سوالایی هم میفرستیم که رفتار اونا رو چک بکنیم که چیکار کردن. ولی چون آفلاین هم داریم، یوزرهای مثلا خانم‌های 40 ساله 50 ساله اینا خب آفلاین خرید میکنن، یکم این سخته. ولی تو کلیاتش اگه پروژه بزرگ باشه قطعا ساید افکتش تو آفلاین هم میتونن تریس بکنن که چه اتفاق افتاده. خب حالا بیا راجع به چند تا موضوع دیگه کلی ترش صحبت بکنیم. رضایتت از این بیزنس زمانی که شروع کردی، حالا میدونم که الان برای اولا که چند وقت شروع کردی اصلا؟ این چند وقت الان پیکاپک توی بیزنسه؟ این 1400 شروع کرده، 2 ساله. 2 سالی که 7-8 ماهش هیچ کاری نکردیم. بله. اینوستور گرفتین؟ بله من فرندز اند فامیلی بود اینوستورم. اما اول قبل از اینکه بیام ایران من اینوستور و کوفاندرم انتخاب کردم اومدم. از کجا بودی قبلش؟ خب من که ایران نبودم، من 6 سال ایران نبودم دیگه. من ایران زندگی نمی‌کردم 6 سال.
آره. پس تو یعنی یک موقعیت بیزینسی دیدی بابت این پاشدی اومدی ایران؟ میتونم بپرسم آره. کجا بودی؟ من تفلیس بودم، گرجستان زندگی می‌کردم 6 سال. میتونی بپرسی من نمیگم. آره تفلیس بودی. پس اونجا اصلا زندگی میکردی؟ من فکر کردم مسافرتی اونجا. نه من زندگی میکردم گرجستان 6 سال. بعد از 6 سال این فرصت رو دیدم. میگم یه شب نشسته بودم داشتم این مستند استارتاپ ها رو میدیدم. خب تو حوزه استارتاپ اینا کار کرده بودم قبلا. بعد اینجا هم خب یه سری فعالیت ها داشتم که اگه دوست داشتی میتونیم در موردش حرف بزنیم. بعد دیدم چقدر باحاله، چقدر این دیتا دریونه، چقدر به روزه، چقدر میشه مثلا از ماشین لرنینگ و اینا توش استفاده کرد. مال فیوچره، یعنی هرچی که هست. بعد قشنگیش اینه که داره فیزیکال پروداکت رو با اینا مرج میکنه، با هم یه کاری دارن میکنن، صرفا دیجیتال نیست. یعنی یه چیزیه که اونجا بیزنس ها لمسش میکنن. حالا بری توضیح بدی میگه آقا آره این کالاته، ببین این فیزیکیه، میبری میدی به فلانی، بعد نظراتشو میگی. دیگه برای این بلند شدم دیگه، خانواده خانم دخترم صحبت کردم، گفتم که او پایه این من برم ایران، شما هستین، من برم خلاص این بیزنس رو لانچ کنم دیگه. آره بچه اینجا موندن و من اومدم ایران. جالب بگم برای بچه‌ای که میخوان حالا کار شروع کنن، توی 9 ماه سوئیل من 64,000 کیلومتر رانندگی کردم. به هر کی میگم میگرخه قشنگ، چون بین اصفهان تهران من میرفتم و میومدم. بعد فکر کنم مثلا میومدم تهران 4 روز، دوباره 3-4 روز میومدم اصفهان، همش رفت آمد. یعنی خیلی سخت بود برام. بعد اینوستورام بالاخره بعد کاراشو میکردیم، شرکت رو باید ثبت میکردیم، چه میدونم شروع میکردیم کارا بیمه کردن. خیلی خیلی واقعا 2 سال سختی داشتم. آره ولی الان یه 2 روزی اومدم، قراره یکم استراحت کنم ولی بعیده، اصلا امکانش نیست استراحت. خب من یه ایده هم داشتیم همینطوری صحبت میکردی به ذهنم اومد که اگه این کارو کردین کامیشن ما فراموش نشه. یه سیستم ریفرال شما میتونین بذارین، یعنی به ازای کسایی، یعنی از طریق کسایی که تو سایت شما ساین اپ کردن، اگه از یه محصول خوششون اومد، اگر ریفر کردن به کسی دیگه هم از اون محصول استفاده کرد، هم کسی که این محصول برای اولین بار گرفته وین داره، هم کسی که دریافت کرده وین داره، هم کسی که شما بهش سامپل فرستادی وین داره. یعنی من فکر کنم یه ریفرال یعنی اونجوریه که یهو باینری تور میتونه یهو اکسپند بشه، وایرالیتی براش ایجاد بشه. آره ما الان ریفرال داریم سیستمونو، ولی معرفیه. یعنی همین الان کد ریفرال هر کسی تو پروفایلش کد مخصوص خودشو داره که میتونه ریفر کنه و وقتی ریفر میکنه هر کسی بیاد از که ریفر کنه با پیک اپ پک آشنا بشه. آره دیگه این اونه. شما خریدو داری میگی. نه ولی مثلا من آره خرید کالا رو میگی. اون کلاب ماست. خب کلاب پیک اپ پک که آخر شهریور میاد بالا، اون کلابه توش همه این اتفاقای کالایی و خرید و فروش و حتی میتونه مثلا من بیام با پیکوینام یه هدیه بخرم برای یکی بفرستم. از این کارا بازی این شکلی، چون کوینم خیلی جمع شده، ما بدهکاریم. 2 سال کوین جمع شده. خب و میگم حالا به عنوان آخرین سوالی که از ریویو کردن بیزنستون گرفته باشیم اینه که یه مقداری از همون چالنجش و بحث اقتصادیش و اکونومیکش برامون میگی، چون من احساس میکنم این تیپ بیزنس ها، چون من یه اتفاقی که تو دنیای استارتاپ ها دیدم، یعنی خودم هم اتفاق برام افتاد که ماها رعایت نمی‌کنی. البته خب تو وارد یه بیزنسی شدی که ثابت شده است، قبلا دارن میکننش، ولی خیلی از بیزنس هایی که من دیدم مثلا الان خیلی ملت با روی اینکه آقا یه ایده خیلی باحال دارن میرن انجام میدن. چیزی که ما خیلی دقت نمی‌کردیم موقعی که راجع به این ایده ها اکسایتد میشدیم اینه که 99% ایده ها از نظر اقتصادی اصلا به صرفه نیست انجام دادنش. ایده باحاله، ممکنه کلی آدم هم ازش استفاده کنن. یعنی اصلا تو این دنیای سافت رو اگه نگاه کنی، وینر رو نمیدونم وینمپو، کلی سافر تو دنیا بودن و اینا که کلی هم یوزر داشتن و اینا، حالا بیزنس های مدلی رو پراببلی مثلا حالا درست انجام ندادن یا، ولی خیلی از کارها اصلا از نظر اینکه اگه اصلا اون انجام بدی ضرر میدی و خیلی از بیزنس ها رو ما دیدیم که بعد از یه مدت زمانی این اتفاقا براشون افتاد.
الان این تیپ بیزنس من یه نگرانی که دارم اینه که بعد از حتی خب شما که دارین از جیب خیلی نمیذارین، یعنی دارین پولش هم از طرف برنده دارید میگیرید، یعنی شما اینجا فقط دارید فسیلیت میکنید و این دوتا مارکت، یه مارکت پلیس این عملاً که دارین اینا رو به هم وصل میکنین. حالا مارکت پلیس آنلاین نیست، خودتون دارین این کار رو انجام میدین. ولی از نظر اقتصادی مارجیناش چطوریه؟ که چون یهو دیدی حتی اصلا چون مارجینش سود شما هم بیشتر از سمت همون اوله دیگه، یعنی پروداکت رو میگیرین سودتون رو کردین، درسته؟ درسته، ولی میتونم بگم که مارجین عملیاتی داره ولی در کل یعنی گراس پرافیت داره ولی نت پرافیت فعلا نداره، به دلیل اینکه ما تیم فنی و مارکتینگمون خب کور اصلی کارمونه، چون اپریشنمون ما خیلی تیم تخصصی فلانی که نداریم که ما همچنان سود این بیزینس تو اسکیل یعنی هرچی تعداد این آدم بره بالا حاشیه سود بیشتر میشه و کاور میکنه و میرسه به نت پرافیت. مثلا ما الان پیش بینیمون اینه که در سال 1403 بریک پوینت بشیم تازه، خب یعنی بعد از 2 سال و اندی که فکر کنم تو حوزه استارتاپ خیلی میتونه جذاب باشه کاری که داریم میکنیم. برای همین آره 2-3 سال دیگه، برای همین گراس پرافیتمون اوکیه، یعنی الان داریم شاید یه جاهایی توی عملیاتیمون الان بریکیونیم، یعنی هر چیزی که هزینه میکنیم بابت پست و فلان و اینا داریم با برندا میبندیم و برمیگردونیم، ولی غیر عملیاتیمون در اصل اگه بخوایم خیلی اینکام استیتمنتی نگاش کنیم اون جاییه که همچنان داریم میسوزونیم ریسک ولی بالایی دارید دیگه. آره ریسک بالایی داریم میسوزونیم. همین داستانو اگه یادت باشه مثلا من یه پادکستی هم داشتم با علیرضا که بخچه رو داشتن، اونا هم خب نون دلیور میکردن دیگه، ایده خیلی باحال بود، ایده هم کار میکرد، کلی هم آدم، ولی هر سفارش ضرر بود، یعنی اینقدر مارجینا پایین بود. ولی خب اینم به اسکیل رسیدن هم خب هزینه داره دیگه، تا اسکیل اینجوری نیست حالا یواشاش میرسیم تا به سود برسیم، برای اینکه به اون اسکیل هم برسی باید هزینه کنی همچنان. یعنی اصلا شک نکن توش، ما تازه با حداقل سوال این کار کردیم، یعنی من چون خودم یه عقبه مالی دارم، یه 15 سال مثلا کار مالی کردم، اصفهانی هم خود، یعنی اصفهانی نیستم عقبم اصفهان زندگی کردم 20 سال. حواسم به این است که خیلی اشتباه نسوزونیم، ولی خودت میدونی استارتاپه، یعنی صبح بلند میشی یه دفعه let's go. ما برای زیر ساختمون واقعا سختی کشیدیم سوال تا زیر ساختمون ساخته شد. مثلا کوفاندر من مهران که همینجا دمش گرم ازش تشکر میکنم، ما با مهران جالب برات بگم اینجا تو پرانتز بچه‌ها تجربه کنن، من کلا با مهران نیم ساعت حرف زدم و شدیم کوفاندر با هم. یعنی یه چیزی که خیلی بگن آقا مثلا البته حالا ریسکش زیاد بالاست، خیلی ریسکه. آدم 5 ساله من میشناسم باش کار کردم، یه چیز دیگه دیدم. شانس آوردم و جزو یکی از شانس‌های خوب کریر من بود که با مهران آشنا شدم و تو نیم ساعت حالا یکی از دوستان معرفی کرد، ما نیم ساعت صحبت کردیم با هم 50-50 اوکی شروع کردیم. حتی خب عقبه مهران رو من میدونستم، بچهای خوب نرم افزاری تو ایران بودن و کار کرده بودن، یه عقبه خوبی داشت. خلاصه میخوام بگم که برای سوزوندن پول ریسکش خیلی بالاست. ما الان راندی هم هیچ راندی با وی سی و نمیدونم اینا هم نرفتیم، همش با همون دست فرندز اند فامیلی اومدیم جلو. خیلی سخته و ریسک بالایی داره که فیل کنیم. ولی میخوام اینجا بچه‌ها یعنی دعوت کنم کسایی که میشنون، اگر یه موقع تو فرندز اند فامیلی کسی اومد گفت این 1 میلیارد رو دارم شروع کنی، اون پوله حواسشون رو پرت نکنه، آدمه خیلی مهم. ما یه کوچولو دچار چالش شدیم اینجا میگم، خب به خاطر اینکه قراره اینجا تجربه ها رو به نظرم بگیم، خیلی همش به به و جه نکنیم که فکر کنن الان استارتاپ خودش صبح که میشه سویچشو میزنی و شروع میکنه کار کردن. خیلی روی پول گرفتن از آدما رو آدما بیشتر دقت کنید تا پوله، چون ممکنه شما بگی آقا پول دیگه، منم میخوام این ایدم خیلی باحال، عاشقشم، پولم هست، برم جلو، ولی یه جایی ممکنه اون اینوستوره بذاره پایین که کلا دیگه فیل کنید برید. ما یه نیمچه اتفاق اینجوری برامون افتاد ولی تونستیم مدیریتش کنیم و تا الان خدا رو شکر زنده نگرش داریم. ولی ریسک داریم، سوال بیزنس ریسک داره، ولی به شدت بیزنسی که تو اسکیل دیگه جلوش نمیشه گرفت.
دیگه وای نمیسته. ببین خیلی نکته درستی رو داری میگی. من به این قضیه خیلی فکر کردم. من بعضی موقع داشتم با خودم فکر میکردم که اومدی اینقدر در رابطه با استارتاپ ها صحبت میکنی، اومدی راجعش پادکست درست کردی، آیا من دارم تبلیغ میکنم که برید استارتاپ بزنین؟ بعد به این نتیجه رسیدم که نه، به خاطر اینکه اولا از همه خیلی کار سختی. یعنی من دیشب با محسن ملاری پارتنرم بودم، اینجوری بودم که حاجی این بد بازی سخته ها. واقعا هم تو کتابا خوندیم که 99% استارتاپ ها فیل میشن، این کرمه است و واقعا خیلی سخته. یعنی من خودم الان استارتاپ چهارمم هنوز نشده، تمام زندگی 20 ساله دارم کار میکنم، هنوز استارتاپی که بگم بریک اوت کردم هنوز نشده. بعد اینجوریه که پس چرا داری این کارو میکنی؟ چون فاوندر بودن و استارتاپ زدن هم اصلا یه کاراکتر خاصی میخواد. من خودم لزوما از این آدما نیستم که بگم همه میتونن آنترپرنور بشن، همه میتونن. کاراکتر خاصی میخواد، خصوصیات اخلاقی خاصی میخواد، تفکر خاصی میخواد، آمادگی خاصی میخواد. ولی باز اینجوریه که بعد چرا داری این کارو میکنی؟ بعد اینجوریه که به خاطر اینکه اصلا بحث استارتاپ و بیزنس، این پادکست برای من بحث استارتاپ و بیزنس نیست. به واسطه رفتن تو بیزنس و به واسطه رفتن تو کار و اینا من زندگی کردن یاد گرفتم، زیر فشار بودن یاد گرفتم، با آدمو صحبت کردن یاد گرفتم، با آدمو چطوری باید نگوشیت کنم یاد گرفتم. اگر یهو همه چی از خوب و عالی بود یهو به خاک سیاه نشست، حالم چطوریه. انقدر اینا رو تجربه کردم که تو زندگی الان من دیگه خیلی راحت تر دارم تو زندگیم نویگیت میکنم. واسه همین به خاطر این من فکرم نکنم کسی که دارن این پادکست رو گوش میکنن لزوما همه بخوان استارتاپ بزنن. اصلا اگه زدی عین اون پول رفته حساب کن. آقا من دارم وقت و تایم میذارم، نمیشه. ولی تجربه‌ای که ازش میگیری برای من انقدر جذاب و زیبا بود که من هنوز این کارو دارم انجام میدم و فکرم میکنم اصلا بحث این نیست که برید استارتاپ بزنید، ولی شنیدن این حرفا اصلا نکته دیگری دارد. من نمیگم کسی بده اصلا بزنی فیلی. بدترین تصمیم بیزنسیه که میتونی بگیری تو زندگیت. آره سوید باید موافقم، چون واقعا آدم خاص خودشو میخواد. یه شبایی یه روزایی من مثلا توی سال گذشته که بهت گفتم اگه بخوایم برگردیم بهش، من اون فکر میکنم یاد ندارم که تو عمرم اون شکلی پنیک کرده باشم. فکر کن تمام این همه هزینه، خب بالاخره اون کسی که اینوست کرده دنبال یه داستانی هم هست دیگه، قرار نیست که بیاد دور هم باشیم پول خرج کنیم حال کنیم که. همه کارا رو کردیم، شهریور اومدیم کمپین پی آر بریم، همون قراردادمون هم بستیم و هم اومدیم بپریم، یعنی دیگه فنره رو داده بودیم پایین بکن. یه دفعه این اتفاق افتاد، اصلا دنیا رو سر من خراب شد. گفتم خدایا پس این همو زحمت کشیدیم بابا، الان آقا همین الان حکمت قسمت اسمش نمیدونم چی میذاری، ولی همین الان. و واقعا دوران سختی بود. من باید بلند میشدم. من 2 روز بیشتر طول نکشید، چون سالیان گذشته خود رو خودشناسی و این داستانا کار کرده بودم، واقعا کمکم کرد. 2 روز پنیک شدم، بلند شدم، رسیدم به بچهای تیمو من باید نگه می‌داشتم. یعنی اگه تو فکر کن حال خودت بد، از درون ذهنت درگیر، اخبار پشت اخبار بد، اخبار داغون، تو باید حواست می بود که بچهای تیمت کلاپس نکنن، اونا نشینن، اونا رو نگه داری. هیچ کدوم از افراد تیم من سوال تو این درگیری مشکلاتی که به وجود اومد از تیم جدا نشدن. میخوام بگم چی شد باعثش؟ من از خودم گذاشتم، از وجودم گذاشتم. یعنی این خیلی به نظرم تمرین خیلی زیادی میخواد که تو لحظه بحرانی، تو لحظه‌ای که دیگه چیزی واسه فکر کردن تو بخوای به قول معروف از خودت بگذری و برسی به بچه‌هایی که مثلا تیمت نترکه از. برای همین میخوام بگم روحیه داشتنه، این که خودتون رو بشناسید. آقا من خودم بگم اگر این نبود، اگر من خودمو نمیشناختم تو این استارتاپه، الان ممکنه فیل کنیم. آقا به قول تو اصلا من با بچه‌ام صحبت کنم میگم من نمیدونم فردا چی میشه، من امید دارم این سیستمی که ساختیم بره بهتره کنه، ولی استارتاپه، ممکنه پس فردا یه اتفاق رگولاتوری اومد ما رو اصلا بحث، چون داریم دیتاهای جالبی جمع میکنیم، داریم دیگه، باید ریسکشو بپذیرم. صبح بلند شی هیچی نیست، صبح بلند شی داغون، همه چی ریخته به هم، سرورات ترکیده، نمیدونم بنت کردن، همه چی. اگه ظرفیتشو نداشته باشی اون وقت دیگه خیلی زندگی خیلی تلخ میشه،
خیلی تموم شد. به اصطلاح یه کانسپتی هست، کتابش هم هست، بهش میگن انتای فراجایل، یعنی فارسیش هم نمیدونم، ناشکستنی. یه خاصیتیه که مثل بتون میمونه، یعنی بتون هر چقدر بهش ضربه بزنی و بهش فشار بیاری قوی‌تر و بهتر و مستحکم‌تر میشه. و این خاصیتیه که ما آدما داریم پیدا میکنیم، یعنی باز استارتاپ زدن و فیل شدن و اینا داریم انتای فراجایل میشیم، به اصطلاح ناشکستنی میشیم. اینا نباید، یعنی حالا نمیخوام وارد بحث اون فارسی انگلیسی بشم دوباره بعد دیگه تو مخ زدن، ولی آره، ولی خسرو دمت گرم، بسی مشتی هستی، خیلی باحال بود. من خیلی از سوالامو جواب گرفتم نسبت به همچین بیزنسی. لطفاً هم این اسکرین شات ها رو برای من ارسال کن من که بتونم بزنمشون وسط پادکست. و دوباره کاری که ما میکنیم اینه که 1 سال 2 سال دیگه یا حتی زودتر بیا آپدیتش رو بگیریم، ببینیم هستی نیستی، فیل شدی، محو شدی، چجوری شد. کجایی؟ آره دمت گرم سهیل جان، مرسی از وقتی که دادی. یه نکته آخر بگم سهیل، در مورد خودت بگم، پادکستت، من اینو جدی بهت میگم، من تقریبا از پادکست شماره 2 و 3 اومدم با طبقه 16 آشنا شدم. آقا دمت گرم دیگه. ببین من میگم به بچه‌ها به خدا وقت بذارین، تک تک حرفایی که تو میزنی با من خودم از توش خیلی یاد گرفتم. اونجا که با مهدی نایبی حرف زدی سر الوپیک و داستانای الوپیک و پزشک و خیلی یاد گرفتم و هنوزم باورت نمیشه که چقدر مشتاقم که سریسات بیاد گوش بدم، یاد بگیرم. از همینجا بازم میگم دمت گرم که این کار داری میکنی و امیدوارم که تو هم هی بتره کنی اون طبقه 17 18 19 اون اتفاقه برات بیفته، ما هم کیفش رو ببریم دیگه. دمت گرم. دمت گرم، خیلی مشتی هستی، مرسی که میگی، خیلی حس خوبی به آدم میده، چون برای آدم سوال میشه آیا من هنوز رلوونتم، آیا هنوز جذابه برای آدما، آیا کاری که دارم میکنم وقتی که دارم میذارم هنوز مفید هست. اولش با این ادعا شروع کردم که من کاری به کسی ندارم و من دارم با دوستام صحبت میکنم، هر کی خواست نگاه کنه، هر کی خواست نگاه نکنه. تا حدودی هنوز درسته، ولی این عشقی که از سمت کسایی که داشتن توی پادکست بیزینسی، یعنی مثلا پادکست اونطوری هم نیست که این، ولی عشقی که از آدما گرفتم معتادم کرد به ادامه این کاره و اگر این فیدبک ها رو هی بشنوم هی ادامه میدم. معتاد بمون لطفا. مصرف تو بیشتر کن. آره مصرفم بیشتر میکنم. دمت هم نری بابا، شما این دیگه، یعنی به واسطه صحبت کردن با آدمای مثل خودته که این پادکست زنده است. دمت هم گرم، خیلی مشتی هستی، امیدوارم که کلی موفق شی و بهتر کنی و ببینیم که اکسپند بکنی به جاهای دیگه، یعنی از ایران بیای بیرون. هر موقع یه استارتاپ از ایران زد بیرون صادر کرد، اینجا ما کار ما تمام است. دیر نیست، خبرش بهت میرسه بزودی ان شاء الله. آره دمت هم گرم. دمت گرم. قربونت برم. خدافظ. مرسی. خدافظ.